سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو و من بسیار خوشحال هستم که یک بار دیگه چانس پذیر دارم که در خدمت شما عزیزان باشم. امیدوار هستم که جور و صحت و سلامت باشین و تا آخری ویدیو با ما باشین و این ویدیو یک ویدیو مفید برتان باشه. میخوایم که از کامنت های بسیار زیبا و با محبتتان سپاسگزاری کنم و امیدوار هستم که لایک، شیر و کامنت فراموش نشه. دوستای عزیز، لایک کردن شما بسیار زیاد مهم است، چون ویدیوها زیادتر پیشنهاد میشه از طریق یوتیوب برای دوستای ما که این باعث از این میشه که هم دوستای ما این ویدیوها رو در دسترس می داشته باشن. کسایی هستن که ویدیوها رو میپالن اما نمیفهمن اونا با آسانی میتونن که ویدیوها رو در دسترس داشته باشن و همچنان کانال میتونه کرش کنه. دوستای عزیز، موضوع ویدیو امروز ما آموزش یک آهنگ زیبا از نظیر جان خارا می باشه. دوستای عزیز، همونطور که شاید بسیاری از شما خبر باشین که ما یک چند هفته پیش شروع کردیم با یک پکیجی از آهنگا که تمام از اینا در یک اسکیل و یا راک و همچنان در عین ریتم جور شده بودن که اینا را ما یک تعداد آهنگا فکر میکنم که 13 یا 14 تا آهنگ شده. ویدیویی که شروع شده بود ویدیوی نمبر 148 بود که باز همونطور ادامه داشت 149 151
153 154 و امروز ویدیوی آخر ماست که 155 است که مربوط امی پکیج ما میشه. دوستای عزیز، ما ای آهنگا رو در خدمت شما بگذارم که زیادتر معلومات نمیتونم، برای که ما در ویدیوی 148 مفصل تشریح دادیم که بر چی ما ای پکیج میخوایم که در خدمت شما قرار بدیم. دوستای عزیز، و امروز ما میریم آهنگ بسیار زیبای از نظیر جان خارا را کار میکنیم. البته ما نمیفهم اصلا که اصلا آهنگ از کی است و فکر میکنم که از نظیر جان خارا است. در قسمت کمپوزش و شعرش معلومات ندارم. دوستای عزیز، ما فکر میکنم که شعرهای ازی هم شعرهای مردمی باشن که شاعرش معلوم نیست و کمپوزیتورش نمیفهم که کی است. شما اگر میفهمیدین دوستای عزیز ما را همچنان از طریق کامنت ها در جریان بگذارین. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم و پیش از اینکه ما ویدیو رو شروع کنیم میخوایم که یک بار دیگه از دوستای ما که ممبرشپ خریدن از این کانال ما ازشان بسیار قلبا سپاسگزاری کنم، چون که اونا مادی همچنان این کانال رو سپورت میکنن و این باعث از این میشه که اگر تعداد دوستای ما زیاد شون باعث از این میشه که این کانال دائمی باشه تا که من امکانات زیر داشته باشم که ویدیوها رو در خدمت شما بگذارم. و اگر شما میخواین که این کانال سپورت کنین و از طرف دیگه موسیقی خود رشد بتین و درس های موسیقی فرا بگیرین از طریق درس های آنلاین ما، شما میتونین بر ممبرشپ سطح ما بخرین که روزای یک شنبه ساعت 4 تا 5 اروپای غربی یعنی دیگر ما درس آنلاین داریم که اگر دوستای ما در ممالک دورتر هستن که تفاوت زمانی ما زیاد است، اگر پیشنهاد بکنن من میتونم که یک ساعت دیگه را همچنان در نظر بگیرم منیج کنم، بخاطر از اینکه این ساعت مناسب باشه برای کسایی که مثلا در استرالیا و کانادا هستن. چرا چند دوست ما بودن که همینطور پیشنهاد کردن و اگر ما ببینیم که پیشنهاد زیاد شود بعد از اون ما یک ساعت دیگر را منیج میکنم که امیدوار هستم که این صورت بگیرم. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم. دمی پکیج آهنگا که کار کردیم تمام شما از اف خواندیم و آهنگای مغولی اکثرا برای رقص هستن. مغولی رو دوستای عزیز میفهمید که شما 7-8 تایم سیگنیچر است در ار مژر امو ریتم 7 تا نوت یک بر اشتم 3 یک نوت مکمل وجود داره که اگر این تمپویش زیاد شوه مست میشه و اگر تمپویش کم شوه برای رقص دیگه خوب نیست، ولی آهنگی هم نیست که آدم آرام بشینه، باید خود حرکت بده. و ما چونی آهنگا اکثرا برای رقص بودن ما از اینجا ایره خواندیم، یعنی از اف خواندیم و همچنان به خاطر از اینکه زیاد نوت استفاده دایشان نشده، از اون خاطر بهترین اسکیل برای من اینجا بود که از اف و اف فریجین اسکیل یا نوت‌های راگ بهروی هستند. دوستای عزیز، ما در این آهنگ عده اکثرش که ما نوت استفاده میکنیم تا اینجا است تا دست و ولی ما بازم تمام اسکیل میخوایم یک دفعه بر شما آرو و افرو کنیم، یعنی راگ بهروی رو نوتایش آرو و افرو کنیم، به خاطر از اینکه اگر کسی میخواد بعضی ملودی های دیگر خودش شکل بده باز برش آسان باشه. خب شما میتونین که از هر جایی که بخوانین، شما اگر راگ بهروی را نمیفهمین که کدام نوتا را داره، شما لطفاً به ویدیویی که ما آماده کردیم خدمت شما به او سر بزنین که ما در آخر ویدیو حتما خدمت شما او را میگذارم که اگر باز مو قانون نوتای راگ بهروی را شما فهمیدین باز بعد از هر قسمت که شروع کنین میتونین. و ما از اینجا شروع کردیم و اگر ما از اینجا شروع کنیم پس راگ بهروی ما چی رقم شکل داره؟ ساری گما آهنگ از اینمی اف ماینر کورد شروع میشه، رود کورد البته،
و از گه شروع میشه آهنگ. از دوری تو دلبر فغان است، شیرین یارکم نامهربان است. دوستان عزیز شما دیدین که اینجا ری شد همچنان استفاده شد. یک بار را یک انگشت کار میکنیم، شما را بسیار به دقت ببینین. از دوری تو دلبر فغان است، شیرین یارکم نامهربان است. هنوز قد بلندش ندیدم، میان دلبرا شاعر جوان است. و یا با اون شکلی که خود نظیر خارا رفته، یعنی من کاتکایی که بیشتر رفتم یک اکسترا یک چیزی بود و در غیر از او شما تمام آهنگ امی یک رقم تکرار میشه. یعنی نظیر خارای عزیز قسم خواندن که از دوری تو دلبر فغان است، شیرین یارکم نامهربان است. دیگه تمام آهنگ اینه می رقم ایستم. هنوز قد بلندش ندیدم، میان دلبرا شاعر جوان است. آستا و ای و انتریش یک رقم از دوستای عزیز. ما قربان همو چشما نمسته جان، مکش سگرت میان هر دو دسته، مکش سگرت که رسم عاشقی نیست، وای ما قربان دل عاشق پرسته. از دوری تو دلبر فغان است، وای شیرین یارکم نامهربان است. و بیت دیگری که ما خواندیم امینجا، سری دارم که سردارش تو باشی جان، دلی دارم که دلدارش تو باشی. همیشه میکنم سیر گلستان، وای چی میشه که گلم یارم تو باشی. از دوری تو دلبر فغان است، آی شیرین یارکم نامهربان است. هنوز قد بلندش ندیدم، آی میان پسرا شاعر جوان است. که آهنگ دوباره دمی اف ماینر کورد استارت میشه. امیدوار هستم که شما با بزرگواریتان کاستی های ویدیو رو ببخشین دوستای عزیز. خب ملودی از این دوستای عزیز قسمی است که ملودیش از سر شروع میشه دوستای عزیز میریم و در مغولی با تمپو آرام یا آهنگ تمرین میکنیم.